معنایش وقتی که ما میگیم درس عاشورا، پیغامات عاشورا، معنیش مایا ایثار، معنیش مایا قربانی، فداکاری، حیا، حجاب، معنویت، معنیش مینا مایا مگه درسھای آثار میخواد انسان توضیح بده. لیکن یک جنبه دیگه بسیار مهمه که کمتر توجه دلاو شده که اگر شد ما در این جنبه میخوایم بیان کنم، ام اشرای دوم در مسجد ولی سر ان شاء الله بیان منم. عبرتھای عاشورا، صفات منفی عاشورا که او فوج اشقیا و قبل از حادثه عاشورا چی وجوهات بود، چی ریزنز بود، چی فکترز بود که حادثه عاشورا رونما شد. چرا حادثه عاشورا رونما شد؟ شما تو که نظر من 50 سال از رحلت رسول گرامی اسلام، رحلتش 50 سال بود که حادثه عاشورا 50 سال تیر شده بود. خب چی شد که بر امت از او زمان، بر امت رسول خدا، بر از او جامعه، بر از او سوسایتی، بر از او معاشره، بر سر از او امت چی بلایی آمد که نواسه رسول خدا را، فرزند علی مرتضی را در سرزمین کربلا مدت چی بسیار فاصله شی کم به از او دردناک حالت، وحشتناک حالت به شهادت رساند. متوجه کنیم باید ما ایثار را زیاد شنیدیم از کربلا، فداکاری را ما زیاد شنیدیم، وفای ابوالفضل عباس زیاد شنیدیم و واقعا تابال داریم ارشیز میں او وفا که پیاده شد، وفای عباس علمدار نسبت به امام وقت خو او نشده. شما تو که ما یک مثال میزنم، من مقتل نکایی نوشته که مگه وقتی که حادثه عاشورا رونما شد، شام غریبا شد، سبا که سامان را غارت کردن در شام غریبا، یک شمشیرها را گرفتن، سپر را گرفتن، لباس امام را پارا پارا کردن گرفتن، اینها را بردن به شام، از کوفه به شام برد. اول آورد بره عبیدالله ابن زیاد لعنت الله علیه، بعد برد به شام گیری یزید. یزید یک رو شیش توخ کرد، دید که یک سپر است، سپر سوراخ شده، نشانه های نیزه. یک وقت دید که شمشیر شکسته، لباس پارا پاره، زری سوراخ شده. حرف نزد یزید. یک چیز یک جای ما توخ کرد که یک علمه، پرچم، او هم سوراخ شده. یک پرچم از سر تا پای پرچم سوراخ شده، لیکن قبضه پرچم هم جایی که انسان میگره سالمه. یزید حیران ماند، گفت والله، شعر خواند، گفت والله صاحب یزید پرچم که قبضهش معلوم میشه تا آخرین وقت خراش نماده، سوراخ نشده، چقدر با وفا انسان بوده. او کی بوده؟ گفته که ابوالفضل عباس علیه السلام. ای وفای عباس را که است شما درک ندانستین مزانی من. خدا نخواسته نشنه که در مسجد، در مجلس ابا عبدالله علیه السلام ما شما شریک شونیم، بایم و او پیغامی را و او تغییر را، چنجینگی را که امام وقت میخواه ما شما او را پیدا نکنیم. والله در تاریخ نوشته بسیاری از افرادها امام وقت خور میشناسید. عزیزان من، امام وقت خور میشناسید. او خولی نامش شنیدین؟ خولی وقتی که شمر یا ابن سنان سر ابا عبدالله علیه السلام را بدن، سرش از بدن جدا کرد، گفت که این سر را زود ببر گیری عبیدالله ابن زیاد. سر امام حسین منی خلطه انداخت، دوان که برم از عبیدالله ابن زیاد در کوفه ما انعام بگیرم. امات الله شیر خان بره عبیدالله ابن زیاد. خولی یا یک فردی که سر ابا عبدالله را ارده بود، سر امام حسین را. انی رکابا فزتا، امی ترا هسته که ای عبیدالله ابن زیاد، تو دامن یزمره از طلا و نقره پر کو. قتل تو ما فردی را قتل کدم، ما فردی را این سرشن از بدن جدا کدم که خیر الناس حسبا و نسبا، از حسب و نسب خیرترین انسان ها هسته. مرا دامن مر پر کو از فضه، از طلا و فضه و نقره که است پر کو. ما خوشحال درو مگه ما قتل کدم فرزندی را که مادر شی، پدر شی افضل ترین انسان ها بود.
عبیدالله ابن زیاد ناراحت میشه، میگه وقتی که تو خبر بودی که امام وقت و از حسب و نسب اینقدر و علا مقام داشته، تو چرا سر از بدن جدا کردی آوردی؟ شما زنی من نشنه که امام وقتی از بایا امام زمان علیه السلام مو امی ادعا را داشته باشیم که مو امام وقت خود شناختیم، مو امام علی مقام خود شناختیم. مو دمنی دعا میخوانی یا زیارت عاشورا یا گو دعای انی کنت معک یا امام، کاش ما در سرزمین کربلا که دستوم بودم. آیا امام حسین علیه السلام باید در امی زمان بگه از شما سوال مونه، شما میگین کاش ما در سرزمین کربلا که دستوم بودی؟ حسین زمان شما که در پس غیبت است، پرده غیبت است، شما که دستو چی کار کردین؟ برای زمین سازی ازو چی کار کردین؟ از زنی من برای زمین سازی ازو چی کار کردین؟ کربلا امروز پیغام اصلی کربلا در نظر بنده حقیر ایه که ما امام وقت خور بشناسیم، امام زمان خور بشناسیم، زمین سازی کنیم. مگه در روایات است از زنی من برادرانی من آخر الزمان بحران ها پیدا میشه. بحران چیه؟ بحران کرونا ویروس یک بحران دیگه نه، در انگلیش میگه کرایسیس. در دنیا کرایسیس کرونا ویروس، انسان ها درمانده شده، گو ویکسین چی درو پیدا نمیتونه. یک رشیا که درو پیدا منه درو قبول نمونشیره، تازه هم پیدا نکده ویکسین چیر او امیونیتی قوت مدافعت انسان را زیاد منه. در مقابل کرونا ویروس ضعیف مندیم که قرآن هم میگه خلق الانسان ضعیفا، انسان تو ضعیف خلق شده، چی تکبر منی درو تو؟ پس در آخر الزمان من علامات امام زمان علیه السلام میگه که آخر الزمان زمانی بحرانه. یا امام زمان یا امام صادق علیه السلام چی بحرانه؟ میگه هم بحرانهای جسمیه که می گفتم کرونا ویروس مور گرفته، هم بحرانهای فکری و فرهنگی است از زنی من، بحران اعتقادی در آخر الزمان. وقتی ما من لایف کی مای لایف نه سوشل میڈیا کی لایف مای نالم لایف چل رہی ہے، منیش اگر 100 نفر 20 نفر درو لایک مونه ممکنه 10 نفر دیگه خنده هم کنه، دیگه خنده آیکن خنده هم میده. این میگه بحران اعتقادی. مسکین خدا بنده خدا در آخر زمان قرار گرفته، در فتنه آخر زمان قرار گرفته، در بحران اعتقادی قرار گرفته، در خنده مونه. یعنی امام حسین علیه السلام وقتی 14 سال پیش در سرزمین کربلا چندین خطبه ها خواند، ان شاء الله اگر اوگوش و باشه که ما خطبه ها رو برش بخوانم. چندین خطبه خواند در او عمر سعد که شیبر میگه برین دول بیزدین دول که تا خطبه های گرانبهای ابا عبدالله علیه السلام رو شما گوش نتنین. امام حسین میگه ما چی کار کردم که چمو؟ یا حلال را حرام قرار دادم، یا حرام را حلال قرار دادم، چرا ده پس از ما لگیدین چیمو؟ گوشایخ بند میگرن یا دول میزنی هل هلا مونن گواهش گوش نکنن.